سلام به روی ماهتون. امیدوارم عصر خوبی شروع کرده باشیم و سلامتی برای همتون. من یه پاستایی که فکر میکنم یونانی باشه درست کردم تو کار. مزهش عالی در اومد. از روغن استفاده کردم و کره و پیازچه، فلفل قرمز و پیاز سفید. بعد یه عالمه هم من توش سیر ریختم. سیر رو با خرد کردم که مزش بره توی با سبزیجاته. اول گذاشتمش وسط روغنه با سبزیه، بعد قاطیش کردم و ادویه ها هم کاری بود و زردچوبه. فلفل سیاه من اینجا نریختم و باز ریختمش وسط سبزیجات و کم کم قاطیش کردم که مزه بره توش و تقریبا 750 گرم گوشت چرخ کرده گوسفندی و گوساله گذاشتم که خوشمزه تر میشه و 2 تا هم از ماجیای سبزیجات من استفاده کردم که خیلی خوشمزه تر میشه و یه مقداری هم نمک و خیلی به همش زدم که آبش کاملا بره و گوشتا هیچ گلوله‌ای نداشته باشه و از 2 قاشق تقریبا سرخالی بود. از باز ربع گوجه از وسطش شروع کردم و بعد قاطی کردم با گوشته. اینجوری خیلی خوشمزه تر میشه و سبزیجات هم هر نوع سبزیجاتی میشه ریخت و من یه دونه از فریز راستش در آورده بودم ولی کاملا آبش رو گرفتم با دستمال. آب نباید داشته باشه. بعد باز وسطش ریختمش و از این مثل که الک ماننده میذارم روش که آبش کاملا بره، هیچ آبی نباید داشته باشه. و اینجا من یه مقداری روغن و نمک باز ریختم تو آبه که باهاش بجوشه. این روغنه میذاره این حالا پاستا، اسپاگتی، هرچی درست میکنین نمیچسبه. بعد آبشو کاملا تقریبا 8 دقیقه تو آب جوشید و من درش آوردم، آبشو کاملا گرفتم، ریختمش پایین قابلمه و بعد گوشت را ریختم روش و قشنگ باهاش قاطیش کردم. اینجوری خیلی بهتر در میاد. بذارینشم 5 دقیقه دم بکشه. باهاش دم کنی بذارین روش، حالا هر چیزی دوست دارین، درشو ببندین، هر جوری. سلامتی برای همتون.